خب به نام خدا، عرض سلام و ادب و وقت بخیر خدمت هیئت رئیسه محترم دانشکده، میهمانان گرامی. جا داره ابتدا هفته پژوهش و فناوری رو و همچنین روز پژوهش رو به طور ویژه خدمت همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض بکنیم و این روز رو گرامی می‌داریم. این جلسه به منظور نقد و بررسی و همچنین رونمایی از ترجمه کتاب The Evolution of Economic Systems Varieties of Capitalism in the Global Economy که تحت عنوان تکامل نظام‌های اقتصادی به عنوان تایتل اصلی، به عنوان عنوان اصلی و انواع سرمایه‌داری در اقتصاد جهانی ترجمه شده توسط آقای دکتر خندان، عضو محترم هیئت علمی گروه اقتصاد و عمومی دانشکده اقتصاد. من فقط یه توضیح کوتاه در مورد فرایندی که این کتاب طی کرده تا به این مرحله برسه عرض بکنم. این کتاب دوستان انتشارات دانشگاه آکسفورد هست. سال 2015 دسامبر سال 2015 این کتاب منتشر شده. ترجمهش قطعاً از خیلی وقت پیش توسط آقای دکتر خندان انجام شده تا اینکه در سال 1403 پس از طی فرایند داوری به مرحله چاپ رسیده. نویسنده کتاب آقای کلارک یکی از متخصصین توی حوزه اقتصاد در حقیقت سیاسی و همین بحث‌های توسعه و عدالت اجتماعی هم هست، چون کتاب‌های مختلفی از ایشون منتشر شده. یکی از کتاب‌هایی که منتشر شده همون The Evolution of Economic Systems هست یا تکامل نظام‌های اقتصادی که یکی از کتاب‌های ذی قیمته. چون من داشتم نگاه می‌کردم که آیا ویراست دومی از این کتاب منتشر شده یا نه. فعلا همون ویراست اوله، یعنی همون سال 2015 دسامبر 2015 که این کتاب منتشر شده. ویراست دومی از این کتاب تا حالا منتشر نشده. این کتاب توی 15 فصل دوستان تدوین شده و همچنین ترجمه شده توسط آقای دکتر خندان که از آشنایی با درک نظام‌های اقتصادی شروع میشه و میرسه به بحث در حقیقت جهانی شدن و نظام‌های اقتصادی و همچنین تجربیات کشورها در مورد نظام‌های اقتصادی رو مطرح میکنه. کمیته‌ای که به مناسبت تجلیل و انتخاب به عبارتی کتاب برتر توی دانشگاه برگزار میشه همه ساله در ماه آبان، به اینکه به منظور اینکه کتاب‌هایی که در حقیقت واجد شرایط هستند و امتیاز لازم رو دارند انتخاب بشن که توی اون کارگروه کتاب آقای دکتر خندان ترجمه تکامل نظام‌های اقتصادی به عنوان کتاب برتر، ترجمه برتر انتخاب شده. حالا ما به ایشون زحمت میدیم در ادامه که با جزئیات بیشتر بحثایی که توی کتاب دنبال کردن با جزئیات خدمتتون خواهند گفت و در خدمت مهمانان گرامی هم هستیم. خیلی متشکرم از آقای دکتر افشاری، مقدمه خیلی خوبی ارائه دادن در خصوص اینکه فرایند به چه صورت بوده یا در مورد نویسنده کتاب باری کلارک یک حالا مقدمه ای رو معرفی رو داشتم. من برای اینکه بحث ها تکراری نشه میخوام بحث خودم رو با این شروع کنم، با این یه سوال شروع کنم. در واقع سوالی که میخوام مطرح کنم اینه که ببینید یه سوالی هست که خیلی وقتا همه ما، حالا نه ما به معنی دانشجویان اقتصاد یا دانش آموختگان اقتصاد، همه ما مردم خیلی وقتا از خودمون میپرسیم که مثلا کشور ما ایران با این همه ثروت طبیعی، منابع طبیعی، با این جمعیت جوان تحصیل کرده، با این سابقه تاریخی و فرهنگی و تمدنی، با خیلی خصوصیات دیگه، با مشخصه‌های ژئوپلیتیکی که داریم، میتونیم یه اقتصاد برتری حداقل در سطح منطقه باشیم، چه به لحاظ اقتصادی چه به لحاظ سیاسی.
از قدیم مثلا توی مسیر جاده ابریشم بودیم، الان میتونیم تو کریدورهای مختلف باشیم. با همه اینها چرا اقتصاد ما ناموفقه به نوعی و چرا اقتصاد برخی کشورهای دیگه موفق عمل میکنند؟ ما الان میبینیم دیگه اقتصادمون هر روز قیمت دلار بالا میره، چیزی حدود 50 سال نیم قرنه که تورم‌های مزمن دو رقمی داریم، مراوده خیلی زیادی نمیتونیم با کشور خارجی داشته باشیم، تحریمیم، رکود اقتصادیه، نمیدونم سرمایه گذاریمون منفیه. سوال اصلی اینه که چرا کشور ما موفق نبوده به لحاظ اقتصادی و چرا بعضی کشورهای دیگه موفقن؟ این سوال خیلی سوال قدیمیه، اصلا برمیگرده با آدام اسمیت. آدام اسمیت بود که ثروت ملل رو نوشت، گفت که تو این کتاب ثروت ملل چرا یک کشور موفق میشه، یه اقتصادی موفق میشه، یه اقتصادی شکست میخوره. برای این سوالش خیلی برمیگرده به قدیم و ریشه‌ایه. خب در مورد این سوال کلی، یک نظام‌های اقتصادی، مثلا اقتصاد تطبیقی یا مقایسه تطبیقی نظام‌های اقتصادی، میاد برای پاسخ به این سوال ابعاد مختلفی رو در نظر میگیره، مثلا ابعاد اقتصادی، ابعاد سیاسی، ابعاد اجتماعی. نظام‌های اقتصادی، کتاب نظام‌های اقتصادی که منم ترجمه کردم در واقع همین بحثه، میاد از ابعاد مختلف سیاسی، اقتصادی و اجتماعی میخواد بررسی کنه چرا کشورها، چرا یه سری نظام‌های اقتصادی شکست میخورن، چرا یه سری نظام‌های اقتصادی موفق عمل میکنن در طول تاریخ. خب در مورد این نظام‌های اقتصادی یا اقتصاد تطبیقی میتونم بگم کلا 2 تا سنت وجود داشته. یه سنت اینه که یه همگرایی تو کشورها یا اقتصادها اتفاق خواهد افتاد. بعد از فروپاشی شوروی، معاهده واشنگتن، ما میدونیم مثلا فوکویاما اومد یه کتاب نوشت به عنوان پایان تاریخ، یعنی دیگه تاریخ تموم شد، همه کشورها از این به بعد میرن به سمت لیبرال دموکراسی. این میره توی یه سنت همگرایی توی اقتصادها. ولی در مقابل اون سنت یه سنتی هم وجود داره که همونطور که آقای دکتر گفتن varieties of capitalism، یعنی تنوع سرمایه‌داری، انواع سرمایه‌داری ما وجود داره. این کتاب هم تو اون سنت قرار میگیره، یعنی کتابی است که میگه ما همگرا نمیشیم، ما نظام‌های اقتصادی خیلی مختلفی داشتیم و خواهیم داشت، انواع سرمایه‌داری داریم و این انواع سرمایه‌داری بستگی داره به نهادها، میاد با نهادها میخواد توضیح بشه که یه سری نهادها هستند که باعث موفقیت یه سری اقتصادها میشن، یه سری نهادها هم هستند که منجر به شکستش میشن. تو این سنت حتی گاهی تا جای پیش میره که بعضی اعتقاد پیدا کردن به مهندسی اجتماعیش یا مهندسی این که میگن بریم یه سری کشورها که موفق بودن، یه نهادهای موفق بودن رو بیاریم کپی کنیم، بیاریم تو یه کشورهایی که مثلا مورد نظر ماست که این نهاد رو دقیقا مهندسی کنیم. خب من همچین اعتقادی ندارم و میتونم بگم حتی با خیلی از نظریات نویسنده هم که توی کتاب اومده تا حدود زیادی مخالف بودم. حتی توی پیشگفتار گفتم مثلا نویسنده میاد خیلی تاکید میکنه به نواقص بازار، نقاط قوت دولت، ولی من اعتقاد دارم که حداقل برای ایران، جایی که دولت خیلی دخالت داره توی اقتصاد، ما بیشتر نقاط ضعف دولت رو باید پررنگ تر کنیم. ولی به هر حال این توی پیشگفتار گفتن که با خیلی از بحث ها و نظرات نویسنده مخالفم، اما حالا سوال اینه که پس چرا من اومدم ترجمهش کردم دیگه؟ دلیل این که ترجمه این کتاب برای من جذاب بود اینه که واقعیتش من توی تحلیل خودم از نظام‌های اقتصادی نهاد رو مبدأ تحلیل نمی‌بینم، چون نهاد یه اینپوت نیست، یه گیون در طول سالیان سال گیون نیست، ثابت نیست که ما بخوایم بیایم بگیم حالا این نهاد میتونه علت العلل اتفاقهای بعدی باشه و بعد ما بیایم موفقیت و شکست یه اقتصاد با نهادها توضیح بدیم. نهاد خودش محصول کنش انسانیه، یعنی افراد مختلف
میان با اون کنش‌های انسانی و رفتارهایی که دارن خودشون نهادها رو رقم میزنن. پس باز اگه ما بخوایم تحلیل کنیم باید بیایم برگردیم ببینیم چرا یک کشوری یه نهادهایی شکل میگیره که باعث موفقیتش میشه، چرا توی یک کشوری یه نهادهایی شکل گرفته که منجر به شکستش شده. یعنی برای من بیشتر تحولات اندیشه است که مهمه. تحولات اندیشه است که توی سالیان متمادی توضیح میده چرا یک کشوری حالا با نهادهایی که شکل میگیره منجر موفق شده، چرا یک کشوری شکست خورده. این تحولات اندیشه برای من خیلی اهمیت داره. به نظرم شروع هر بحث اقتصادی با فرد و تحولات اندیشه، قاعدتا نظام‌های اقتصادی هم با تحولات اندیشه است. از این جهت کتابی که ترجمه شده برای من این جذابیت رو داشت که میاد یه روایت خیلی جامعی از تحولات اندیشه طیف وسیعی از کشورها توی قرن گذشته یا حتی قبلترش ارائه میده. کشورهای خیلی مختلفی، از کشورهای لیبرال اقتصاد آزادی مثل آمریکا و بریتانیا، از کشورهای باز دوباره جهان اولی مثل حالا گفتم اقتصاد آزاد مثل بریتانیا و ایالات متحده، کشورهای جهان اولی که اقتصاد کوردینیتد یا به نوعی تنظیم شده تر دارند مثل سوئد، کشورهای فاشیستی مثل آلمان و ژاپن، کشورهای جهان دومی مثل شوروی و چین، تا کشورهای جهان سومی مثل هند و برزیل و کره جنوبی و حتی ایران میاد مرور میکنه. این طیف وسیع 12 کشور به نوعی داره همه دنیا رو، یه نمونه‌ای که نماینده همه دنیاست. بعد میاد به لحاظ تاریخی تحولات اندیشه‌ای که توی قرن گذشته حتی قبلترش توی همه این کشورها اتفاق افتاده رو روایت میکنه. یه روایت خیلی جامع که حتی یه سری همزمانی هاش برای من خیلی جذاب‌تر بود. مثلا یه رکود بزرگ نگاه میکنیم چه تحولات اندیشه‌ای توی ایالات متحده داشت، چه تحولاتی توی اندیشه اروپایی‌ها داشت، یا جنگ جهانی اول، یا مثلا فروپاشی شوروی. این همزمانیه، این که مثلا من 12 تا کشور که به نوعی کل جهان بودن رو میذاشتم جلوم و ببینم چه تحولات اندیشه‌ای که حالا اون نهادها رو رقم زده. این روایت برای من خودم خیلی جذاب بود و دلیل اصلی ترجمه، باز میگم نه لزوما شاید عقاید اقتصادی نویسنده که خیلی جا باش مخالف بودن، ولی این روایت تحولات اندیشه توی دنیای بزرگ ما و توی حالا قرن‌های متمادی برای من خیلی جذاب بود. خیلی هم یاد گرفتم. میدونید خیلی شاید سخت باشه یه نفر بخواد مسلط بشه به تاریخ کل دنیا، باید کلی کتاب بخونه. این کتابم نمیگم همچی کاری میکنه، ولی یه پنجره‌ایه که میتونید شما یه از دریچه این پنجره شما با این تحولات اندیشه تو همه این کشورها آشنا بشید. من که خیلی آموختم، شما هم به نظرم اگه این کتاب رو بخونید خیلی براتون مفید خواهد بود. صحبتمو طولانی نمی کنم، در خدمت دوستان هستیم. آقای دکتر خیرخواهان که از بزرگان ترجمه نهضت ترجمه توی ایران هستن. اتفاقا منم ترجمه رو از این جهت مفید میدونم که همون دریچه‌ایه برای اینکه ما با تحولات اندیشه تو کشورهای دیگه آشنا بشیم. این ترجمه از این جهت برای من ذی قیمته و همچنین آقای دکتر سرزعیم و دوست عزیزم آقای دکتر صادق در خدمت این دوستان بزرگوار هستیم که باز هم تشکر میکنم دعوت ما رو پذیرفتن. در خدمتتون هستیم. متشکرم. با نام و یاد خدا و با عرض سلام خدمت اساتید گرامی و دانشجویان عزیز، بسیار خوشحالم در جمع شما هستم و تشکر میکنم از دعوت و تبریک میگم هفته پژوهش و روز پژوهش و فناوری رو. به هر حال فناوری، حالا اشاره شد، تحقیق و توسعه میتونه عامل خلق ثروت و رفاه کشورها باشه. ایران متاسفانه شکاف فناوری زیادی پیدا کرده. حالا توی یک فناوری‌های خاصی شاید ما سلامت باشیم، ولی این فناوری‌هایی که مفید برای جامعه باشه، بتونه رفاه عمومی رو افزایش بده، متاسفانه غائب هست. من 30 سال پیش که دانشجو بودم اونجا
در دولت آقای خاتمی گفتن تو برنامه نمیدونم دوم سوم بود که سهم تحقیق و پژوهش رو، تحقیق و توسعه رو در GDP مثلا از 0.5% برسونیم با سلام و صلوات به 1%. و متاسفانه اون 0.5% به 1% نرسید، حتی شاید کمتر هم شده باشه. سهمش که پایین هست، اینی هم که واقعا به درستی استفاده میشه جای سوال هست. در مقابل کشوری مثل کره جنوبی که در نیم قرن قبل از ما هم عقب‌تر بود، الان بالاترین سهم آرندی رو در دنیا داره، بیش از 4%. یعنی اقتصاد ایران رو اگه بگیم 400 میلیارد دلار هست، 0.5%ش میشه مثلا چقدر؟ 2 میلیارد، درسته؟ بله. کره جنوبی اون بیش از 4% هست، اندازه اقتصادش هم چند برابر ما هست. اگه بگیم مثلا 1500 میلیارد 1600 باشه، در اون 4% حساب کنین، نزدیک 60-70 میلیارد دلار یک رقم عظیمی هست. حالا هم دولتی هست، هم تحقیقات بخش خصوصی مثل همین شرکت سامسونگ، و اینجوری تونستن محصولات مفید و محصولات رقیب رقابت جهانی رو تولید بکنن. به هر صورت من این عنوان جلسه هم دیدم داوری و نقد گذاشتن، اینم فرهنگ خوبی هست که حالا کتاب واقعا دیده بشه. دوست عزیزم آقای دکتر سرزمین گفتن کتاب خیلی خوب هست، ولی بعدیش میگم اشکالش اینه که ناشرش دولتی هست، چون دیده نمیشه. ولی همین نشست به هر حال میتونه کمک بکنه از طریق رسانه‌های مختلف کتاب‌های خوبم به هر حال دیده بشه. من خیلی خوشحال شدم از آشنایی با کتاب که البته خبرم نداشتم، 1 سال ازش گذشته، به هر حال باید تبلیغ میشد. سختی کار ترجمه رو خسته نباشید بگم، ترجمه از یک لحاظ کار فردی هست. شما باید روزها ماها خودتو حبس کنی، در یک اتاق فکر کنی، هم کار وسواس میخواد و دقت میخواد، به نوعی اخلاق حرفه‌ای که واقعا درست وسواس علمی داشته باشی و همه اینها باید کنار هم باشه. آموزش پژوهش باید بکنی، یه زیرنویسی میخوای بذاری، توضیح بدی، کلمات مناسب، خیلی کار سختی هست. ولی به هر صورت این بیخبری منم نشون میده که ارتباط بین اقتصاددونا هم کم هستش. یعنی انتظار میرفت، مثلا ما با آقای خندان هم دوستیم، هم همشهری، 2-3 سال پیش میگفتن این کتاب رو میخوایم ترجمه بکنیم، من علاقه‌مند میشدم، نسخه قبل از چاپ رو به من میدادن، مثلا نظری داشتم، کمکی میتونستم بکنم. اینها هم اتفاق نیفتاده. به هر صورت این ارتباطات باید بیشتر بشه، به بعد از چاپ موکول نشه. آقای دکتر سرزمین هر دفعه منو میبینن سوال تکراریشون اینه که کار جدید مثلا چی داری؟ حداقل علاقه‌مندن، تشویق میکنن. همه اینها وجود داره. من تو این 1 هفته‌ای که فرصت کردم نسخه PDF رو نگاه بکنم، حالا به فراخور تو این زمانم اجازه بده، نکاتی به ذهنم رسید خدمتتون میگم. یکی این که برام جالب بود قیمت کتاب که آذر سال گذشته منتشر شده، به اون موقع 650 تومان بود. با تورم الان حساب کنین قیمت حالش چند میشه؟ فکر کنم 30-40-50% بالا بره. تورم 60% الان باید 1 تومان باشه. شما 1 تومان دادی. به هر صورت قبلا انتظار میرفت کتابای دولتی یک کمک یارانه‌ای چیزی هم از طرف سازمان دانشگاه صورت بگیره، قیمتاش بسیار حالا پایین، نصف قیمت کتابای بازار باشه. الان احساس میشه همچین کمک هایی هم قطع شده. اینم یه مزیت کتابای دولتی بود، از بین رفته. بعد مقدمه مترجم مقدمه کوتاه و خیلی خوبی بود، بدون حاشیه رفته بود سراغ کل کتاب، تعریفی از محتوای کتاب، چیزایی گفته بود که رغبت خواننده به سمت کتاب در واقع جلب بشه. بعد اما همین نکته‌ای که ایشون گفته بود از نویسنده تعریف کردن، ولی
اشاره کردن که خیلی روی نقش بازار تاکید داشته، اما در مورد نقاط ضعف بازار یا شکست بازار خیلی نپرداخته و خیلی روی نقاط قوت دولت مبالغه کرده. به نقاط ضعف بازار زیاد تاکید کرده، سمت دولتگراییش رو تقویت کرده که شاید در ایران برعکس باشه. ما باید از دولت در واقع فرار کنیم، بیشتر بتونیم به بخش خصوصی و نقاط قوت بازار رو تاکید بکنیم. الان هم اشاره کردن، یکم برای من عجیب بود، دنیا رو گفتن 3 دست جهان اول داریم، جهان دوم و جهان سوم. شاید مثلا 50 سال پیش همچین تقسیم بندی بود، الان دیگه به اون صورت وجود نداره. میگن کشورهای توسعه یافته و کشورهای که حالا تعدادشون هم محدود 30-40 تا هستن، OECD معمولا عضوان، بقیه هم در حال توسعه، حالا با فاصله های مختلف. بعد ولی 6 تا کشور رو جهان اول آورده بودن. حالا این گستردگی کشورهایی هم که مطالعه شده بود جالب بود. جهان امریکا، بریتانیا، فرانسه، آلمان، سوئد، ژاپن واقعا تنوع خوبی داره از نظر همین نظام های مختلف گونه های سرمایه داری. جهان دوم و روسیه، موقعی روسیه جهان دوم بود، حالا به هر حال تکلیفش معلوم نیست، ولی چین هم آوردن. حالا چین هم ببینیم سرنوشتش چی میشه، به کجا میرسه. جهان سوم مثلا هند، برزیل، کره جنوبی و ایران که الان کره جنوبی واقعا دیگه 20 سال رفته جزو کشورهای با درآمد بالا و جاشو از اون موقعیت ترک کرده. ولی متاسفانه ایران حالا یه تقسیم بندی دیگه هم هست، کشورهای پردرآمد، درآمد متوسط و درآمد پایین یا فقیر که ما توی دام درآمد متوسط هم باقی موندیم. ولی نویسنده گفته توسعه کشورهای تازه صنعتی شده، یعنی چین و کره جنوبی، اینا رو به صراحت آورده دیگه. نمیدونم تعلق خاطر آقای دکتر خندان به جهان اول، دوم، سوم چی بود. بعد در بخش تقدیر و تشکر هم ایشون به یک نفر بسنده کرده بودن، یه مقداری خست به خرج داده بودن از کسی که کتابو به ایشون معرفی کرده. من یک کار خوب نویسندگان خارجی رو میبینم واقعا فروگذار نمیکنن. از کوچکترین کسی که سهم اندکی داشته، از خانواده، از میگن دیگه معروف، از گربه و حیوان نویسنده بوده، اون جبران کرده. از پیر بوردیو، بله، افراد زیادی، شخصیت‌های مهم. بله، آره، پس شاید اینجا دیگه نیاز نبوده. ممنون از تذکرتون. حالا میگم ترجمه از یک لحاظ کار فردی، از یک لحاظ دیگه هم واقعا کار جمعی هست. ویراستاری باشه، ویراستار علمی، ویراستار ادبی، به هر صورت، یا حتی اون صفحه پرداز. من جایی دیدم این نیم، دیگه خودم روی اینا حساس هستم، نیم فاصله ها رعایت نشده. یعنی یه جمله‌ای که مثلا انگیزه ها رفته آخر سطر چیز، هایه رفته اول سطر بعدی. یک، حالا من نسخه PDF داشتم دیگه، دقت توی این کتاب چاپی نکردم. اینا به هر حال نکته‌های ریز و درشتیه که انشالله میشه تو چاپ‌های بعدی که انشالله فروش خوبی هم پیدا بکنه بهش توجه بشه. بعد روی بعضی هم سلیقه‌ای هست، ولی بعضی کلمات هم دیگه مصطلح شده. مثلا واشنگتن کانسنسس رو ایشون ترجمه کردن معاهده واشنگتن، ولی بیشتر الان اجماع واشنگتن که بله جدیدم، حالا شاید جایی هم یا بعضی جاها اجماع اومده، بعضی جاها معاهده. این یک شکلی و یک نواختی واژه ها هم اتفاق. بله، آره. حالا میگم من چون برخورد همینجوری گذرا نگاه میکردم، یه مقداری هم چشمم رو اینا حساس میشه دیگه. حالا دست خودم نیست که الان دیگه اجماع لندن هم تازگی مطرح شد، خیلی سر و صدا کرده. بعد یا پابلیک اینترست رو مثلا دیدم، اینترست و علایق یه جاهایی ترجمه شده، یه جاهایی منافع، شاید هم هر دوش درست باشه. یا پابلیک اینترست گروپس رو مثلا میگیم گروه های منافع خاص، گروه های منافع عام، اسپشیال، از این قبیل. واژه مثلا پردیتوری پرایسینگ و قیمتگذاری شکاری ترجمه شده بود. حالا به هر حال ولی مثلا غارتگرانه شاید یا تهاجمی
مصطلح بله تهاجمی مصطلح تر باشه. یه غلطای خیلی اندک بود، یعنی کتاب بیش از 600 صفحه کار سنگینی هست، ایشون یک تنه کار انجام دادن. به هر حال میگن دیکته نانوشته هست که غلط نداره. این همتشون رو واقعا باید تشکر بکنیم، ولی حیف مثلا اینجور چیزای جزئی هم با یک مروری که شخص دیگه انجام میداد میتونست برطرف بشه. بعد یه واژه رسیپروسیتی هست. این کتاب واقعا تو عرصه‌های مختلف هم رفته، جنبه‌های نهادگرایی، سیاسی، تاریخی، اجتماعی. این واژه اقدام متقابل یا تلافی تو پرانتز تعریف کرده بودن که مهربانی رو شما با مهربانی پاسخ میدی، تلافی میکنی، برعکس رفتارهایی که ضد گروه باشه به شکل دیگه. بعد انسان تلافیگر مثلا برای من جالب بود. این واژه سازی ها به هر حال پیشرفت علم هم همین ها هست، ما واژه های خارجی رو بیاریم به مقتضای زبان خودمون انجام بدیم. اشاره شد کتاب 10 سال پیش نوشته شده بود و انشالله باز در 10-20 سال دیگه ممکنه این کتابم به نظرم مثلا عمر نویسنده است، مثلا 20-30 سال کار کرده تا اینو نوشته، بتونه باز تکمیلش هم بکنه. ارزشش هم نگاه تاریخی گسترده و تقریبا جهانی است که به انواع گونه‌های سرمایه‌داری داره. بعد قبلا من شنیده بودم میگفتن کل کشورها باید روی یک سه‌پایه قرار بگیره. یه پایش بخش خصوصی و بازار هست، پایه دیگه دولت، و سومین پایه‌ای که معمولاً بهش پرداخته نمیشه همون کامیونیتی هست که حالا به اجتماع و جماعات و اینا ترجمه میشه. که منو یاد کتاب راگورام راجان انداخت، اقتصاددان هندی الاصل که رئیس بانک مرکزی هند هم بود و استاد دانشگاه شیکاگو، فرد خیلی واقعا باسوادی هست. کتاب رکن سوم رو نوشته، ترد پیلار، که به فارسی هم ترجمه شده. البته نمیدونم تضمین بدم در مورد کیفیت ترجمه. رکن سوم، چگونه بازار و دولت جامعه را پشت سر میگذارند. این میخواد بگه که چگونه دولت و بازار جامعه، این جوامع محلی، جامعه مدنی رو کنار گذاشتن و خودشون مسلط شدن. و در تاریخ امریکا مقاطع مختلف نشون میده که بازار غلبه کرد، که دولت مسلط شد و بیشتر اوقات این همبستگی اجتماعی و این کامیونیتی ها فدا شدن و چه زیانهایی اتفاق افتاده. این مزیت کتابم تا یه حد زیادی میتونیم تو این زمینه بگیم که با وجود این سه تا به درستی کار کنن ما میتونیم شکوفایی و رفاه جوامع رو داشته باشیم. ویژگی دیگه کتاب که خیلی جالب بود مسئله اقدام جمعی، یعنی در مقدمه نویسنده گفته من از چه اشخاصی، چه غول‌های اقتصادی تأثیر پذیرفتم، از نورس و اولسون و به هر حال ویلیامسون، استیگلیس، نمیدونم لیست بلند و بالایی، بله، آکرلوف و کروگمن و از این قبیل. این کالکتیو اکشن در واقع چرا اقدام‌های جمعی، کارهای بزرگ و خیلی خوب معمولاً شکست می‌خوره، علتش چیه؟ به نتیجه نمیرسه. برعکس ما شاهدیم اقدام‌های جمعی کوچیک و در واقع زیانبار به حال جامعه، اینا معمولاً موفق میشن و نتیجه میگیرن. اینا رو در قالب گروه‌های منافع خاص و عام اولسون بهش پرداخته. اینجام اینا رو که با این تحلیل شما بهتر میتونین مسائل رو بررسی بکنین. مجهز شدن به این ابزارها خیلی کمک میکنه. من عنوان کتابو که دیدم، به من آقای دکتر خندان معرفی کردن، خودم همزمان داشتم یک کتابی رو، حالا اینجام یه تبلیغی از اون کتاب بکنم، ترجمه میکردم. گفتم احتمالاً باید یه فصلی موضوعی به این پرداخته باشه. این کتاب هست Fall and the Rise of American Finance From J.P. Morgan to BlackRock. این 2024 منتشر شده و در واقع فصل ششم کتاب رو که تحولات نظام سرمایه‌داری در آمریکا رو دسته‌بندی کرده در مقاطع مختلف تاریخی، کل کتاب اینا رو پوشش میده. میتونه تکمیل کننده این کتاب باشه و به هر صورت با وجود این زنجیره کارهای مختلف هست که انشالله شاهد افزایش سطح درک و آگاهی جامعه باشیم.
دیگه من اون بخشاشو اشاره نمی کنم، زمان خیلی در واقع استفاده کنم قسمت‌های دیگه. بله، این تاریخ امریکا برای من خیلی درس آموز بود که حالا ممکنه تاریخ 50 سال قبلش مربوط به الان ما باشه، یعنی موقعی که مدیریت گرایی بود و موقعی که حالا اقتصاد بعد لیبرالیسم شد و که الان هم بعد از 2008 یه فصل جدیدی بررسی شده. یک در واقع تیتر فصل 6 هم اون نقل قولایی آورده، خیلی جالب بود. اول هر فصل اینا رو اشاره کرده، هر کدومش یه دنیا معنی داره. ببینین از فرانکلین روزولت رئیس جمهور آمریکا در اواسط قرن 20 میگه بیایید فراموش نکنیم که دولت خود ما هستیم، نه یک قدرت بیگانه مسلط بر ما. یعنی بالاخره دولت از خودمون هست و ما هم با دولت هستیم، یه چیز جداگونه اینو در نظر نگیریم. در نقطه مقابل، حالا شاید اون روش جواب نداده، 40 سال بعد رونالد ریگان در دهه 80 میگه دولت راه حل مشکل ما نیست، دولت خود مشکل هست. و اینکه توی امریکا اجازه میدن ایده ها، افکار مختلف پیاده بشه، آزمون بشه، باز از اون درس میگیرن، در یک فرصت مناسب جدید میان باز افکار و ایده های جدیدتر رو تست میکنن و این رمز پایداری اقتصاد مثلا یک کشور هست. این انعطاف پذیری، این گشودگی نسبت به ایده های جدید رو میتونیم در همین کشور مثال امریکا که یه فصل 60 صفحه از کتاب هم به همین فصل 6 رو امریکا پرداخته، به اینا در واقع اهمیت بدیم. یه فصلش هم همون کشورهای حالا بگیم جهان سوم مثلا 4 تا هست، 10 صفحه به ایران پرداخته. یک نکته مثبت این انتشار در دولتی این بود که من اونجا دیدم، احساس میکردم اگه قرار بود ممیزین وزارت ارشاد همون فصل ایران، بخش ایران رو نگاه بکنن، خیلی جاهاشو میگفتن تغییر بدین، اما در حالا نظام دانشگاهی اینها در واقع مورد چیز قرار نمیگیره، حساسیت ایجاد نمیکنه. به هر صورت امریکا نشون میده مثل یک ققنوسی که پرنده افسانه‌ای که بعد از مدتی به هر حال خاک نابود میشه، خاکستر میشه، 2 مرتبه جوان میشه. در امریکا این اتفاق افتاده. در مورد ایران من وقتی بررسی کردم، آخر همون صفحه‌ای که مربوط به ایران هستش یه جمله‌ای نویسنده نوشته، اون کسانی که خیلی اسلامگرایی هستن و داغ هستن و اینا، میگه آنها تصور میکنن ایران آلترناتیوی برای سرمایه‌داری و کمونیسم است و میتواند الگویی برای کشورهای چی باشه، اسلامی، حالا بقیه دنیا نگیم، حداقل کشورهای اسلامی. ولی در عمل ما که همچی ادعایی داریم، چقدر زمینه رو فراهم کردیم برای ورود و ظهور، من دیگه بحث تموم میکنم، اندیشه های مختلف، یک بازار رقابتی برای ایده ها، حالا اسم چیز گذاشتیم دیگه، تریبونه های نمیدونم آزاد اندیشی و اینا. اگر واقعا اتفاق میافتاد میتونستیم واقعا یه رقیب مناسبی باشیم، هم فرهنگ اسلامی ایرانی باشه، هم از نظام سرمایه‌داری هم عکس بکنیم و یک الگوی مناسبی باشیم. متاسفانه اینها دیده نمیشه، اما در کل واقعا این کتاب یه ابزار تحلیلی خوبی بود. حالا تشکر و تبریک پایانی رم خدمت آقای دکتر خندان بگم، برای فهم دنیای پیچیده امروز و چاره‌جویی برای آینده میتونه یک منبع مناسبی باشه. خیلی متشکرم. معمولا کتاب‌هایی که ترجمه میشه، من حالا اون چیزی که بررسی ما اینو نشون داده، دسامبر 2015 این کتاب پابلیش شده، آکسفورد یونیورسیتی پرس منتشر کرده، ولی تا الان فقط آقای دکتر خندان بوده که این کتابو ترجمه کرده، یعنی ترجمه دیگه‌ای نبوده. نه، به زبان فارسی، یعنی برگردان به زبان فارسی فقط آقای دکتر بوده که اینو ترجمه کرده، در حالی که ایشون یک کتاب دیگه‌ای هم داره، Political Economy A Comparative Approach. خب من نگاه می‌کردم 2-3 نفر دیگه از دانشگاه‌های مختلف این کار رو ترجمه کردند، منتها اون قدیمی بوده، مثلا سال 1990 اگه اشتباه نکنم 8 بوده.
این 2015 بوده، حالا میشه 2016. از 2016 8 سال داره میگذره ولی ترجمه دیگه ای ما توی دانشگاه‌های دیگه ندیدیم. خواستم این نکته هم خدمتتون بگم. سلام عرض میکنم خدمت حضار محترم. عذرخواهی میکنم قدری صدام گرفته. اول تبریک عرض میکنم خدمت آقای دکتر خندان. واقعا ترجمه رنج بزرگیه. آدم در تنهایی یک کتاب چند صد صفحه است، 600 صفحه خب ترجمه کردن همت عالی میخواد و وقتی شما ترجمه میکنی مثل هر کار دیگه وسوسه میشی. سخت نگیر، یه جاشو دیگه حالا یه چیز ترجمه بکن، اینقدر به خود فشار نیار و ای با خود درگیری. واقعا اونایی که غلبه میکنن به این سخت، به این وسوسه، واقعا خدازاری شدیدی دارن. اصرار که من بگردم مثلا یه معادل خوب، این جمله رو من تا نفهمیدم ازش نمیگذرم. یعنی واقعا من چه این کاری کردم که شما یه جایی نگه میداری، استادی رو پیدا میکنی، کسی رو پیدا میکنی که منظور این جمله چیه تا یه کار خوب بیرون بدی و جامعه هم اصلا متوجه نمیشه که شما چه رنجی کشیدی، چقدر میتونستی پروژه بگیری انجام بدی پول در بیاری. بنابراین یعنی واقعا کار پرزحمت، به لحاظ مالی کم بازده، اما به لحاظ ارزش معنوی به نظر من کار خیلی ارزنده‌ای هستش. من دیشب حدیثی میخونم از پیامبر که اولین چیزی که خلق شد روح من بود، دومین چیز نور من بود، سومین چیز قلم بود، چهارمین چیز عقل بود. یعنی قلم انقدر شرافت داره. سومین چیزی که در جهان خلق شده قلم هست و قلم و نگارش چیز بسیار مهمیه. تو قرآن هم قسم خورده شده به قلم و کتاب ابزار انتقال دانش هست. حالا ما تو عصری هستیم که اینستاگرام رواج پیدا کرده، پیام‌های کوتاه، تحلیل‌های کوتاه، یه خطی، کلیپی. خب این که ما این سنت علمی رو زنده نگه داریم و غرق اینستاگرام نشیم. من حالا 10 سال با جامعه غرب فاصله پیدا کردم دیگه، برگشتیم دیگه نرفتم، ولی فکر نمی کنم جامعه اونجا این جامعه لاغت دانشجوهاش استاد اینقدر موبایل زده باشن. هنوز کتاب جایگاه داره، خونده میشه. مال ما خیلی سریع داریم از کتاب دور میشیم و این یک آفتی هستش. ما باید کماکان بدونیم که انتقال علم و علم آموزی با پیام‌های کوتاه نمیشه، با نوشته‌های یه صفحه‌ای نمیشه، با کلیپ نمیشه. صبوری میخواد، بشینی حوصله بکنی 1 ساعت بخونی و ذهنی که به تصویر عادت بکنه با ذهنی که به خوندن و تأمل کردن عادت بکنه، اینا 2 تا ذهن متفاوت میشن و ما احتیاج داریم برای اینکه یه جامعه کماکان فاخر بمونیم، جامعه فرهنگی بمونیم. ما همیشه بزرگانی داشتیم تو تاریخ و این سنت باید ادامه پیدا کنه. برای این باید کتاب رو قدر بدونیم و کسانی که زحمت میکشن مثل آقای دکتر خندان اونها رو بر صدر بنشونیم. برای من به سهم خودم تشکر میکنم. نکته دوم این هستش که ما تصورمون از غرب از کجا میاریم. حالا 20 سال پیش عمدتاً از فیلم سینمایی بود. فیلم سینمایی هم تحت چنبره هالیوود بود. برای من میگفتی آمریکا کجاست؟ تصور ما از شخصیت‌های آمریکایی تو فیلم سینمایی بود. درسته؟ چون هالیوود خیلی قوی تر از سینمای فرانسه، انگلیس، آلمان، ژاپن و امثال هم بود. بنابراین تصور ما خیلی آمریکا زده بود. بعد اینترنت اومد، باز هم آمریکا سلطه عجیب و هیمنه عجیبی تو تولید محتوا روی فضای وب داره و چون زبانش هم انگلیسی هستش، تولید محتوا زیاده، 300 میلیون جمعیت هستش. آمریکایی‌ها از استادا، دانشجو خیلی اهل نگارش و نوشتن و اینها هستن. تولید محتوا خیلی زیاد است. بنابراین هنوزم که هنوزه درک ما از غرب کماکان آمریکا زده است. الان به شما بگن در مورد بیماری اجتماعی یه تحقیق بکن، اولین سرچی که میکنی یه متن فرانسوی که نمیاد برای شما، بیادم تازه نمیخونیش، خب چون نمیتونی بخونیش. خب طبیعتا اطلاع در مورد سیستم آمریکا میاد.
برای هر کاری ما میکنیم واقعا ناخودآگاه آمریکا زده هستیم، چه خوبش چه بدش. فعلا رو قضاوت ارزشی ندارم. تولید محتوای آمریکایی خیلی خیلی تو فضای وب هم زیاده. خب این چه تأثیر عملی برای ما داشته توی سیاست گذاری، تو سیاستمون و تو فهم ما از دانش اقتصاد؟ و کارکرد این کتاب اینجاست، دقیقا خودشو نشون میده. وقتی شما اولین چیزی که سرچ میکنی به دست میاری در مورد آمریکا، ذهن کماکان چی میشه؟ سوگیری پیدا میکنه به نظام اقتصادی آمریکا، حالا خوبیش باشه یا بدیش باشه. حالا اگه شما از آمریکا بدت بیاد رو اون بدیا وای میسی، اگر خوشت بیاد رو خوبیاش وای میسی. مثلا بگم آمریکا بالاخره چه خوشمون بیاد چه نخواد بیاد جایی هستش که بیشتر نوآوری میشه. بنابراین شما اگر خیلی علاقمند باشی خیلی نگاه میکن چی میشه تو آمریکا اینقدر نوآوری میشه و برات آمریکا یه چیزی، یک جاییه که استعدادا بروز میکنه، نوآوری‌ها بروز میکنه. و از قضا آمریکا جایی است که یکی از پر اختلاف ترین چیز شکاف طبقاتی، نابرابری شدید تو آمریکا است. و اگر شما بدت بیاد بخوای بگی از سرمایه‌داری چه چیز بدیه، خروجیش چه چیز افتضاحیه، بازم از آمریکا میتونی مثال بیاری که ناکن 14 میلیون کودک اونجا مثلا سوء تغذیه دارن با اینکه اقتصاد اول آمریکا، تو درمانشون گیر دارن فلان. بنابراین ما چه خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد گرفتار آمریکا هستیم. ذهن ما معطوف به آمریکا هستش تو تحلیل‌های اقتصادیمون و این باعث میشه ناخودآگاه سوگیری پیدا کنیم له یا علیه سرمایه‌داری. حالا یه کتابی است که اومده میگه که دنیا فقط آمریکا نیست، گونه‌های مختلف سرمایه‌داری داری. مدل سوئدی با آلمانی فرق میکنه، آلمانی با فرانسوی فرق میکنه، فرانسوی با انگلیسی فرق میکنه و فرانسه انگلیسیش با آمریکا فرق میکنه و اون با ژاپن فرق میکنه. بنابراین شما لازم نیست فقط بین آمریکا شدن یا نشدن انتخاب بکنی، بلکه گزینه‌های مختلفی پیش رو داری. این کتاب به نظر اون وقت فوق‌العاده است و برای همین کتاب باید ترجمه میشد و من تشکر میکنم که ترجمه میشه. این کتاب نباید زبان انگلیسی میموند و باید به فارسی ترجمه میشد و دیده میشد، برای اینکه ما ذهنمون باز بشه که چه منوهای مختلفی جلوی روی ما هست و ما با شرایطی که دوست داریم، ترجیحات جامعه ما به کدوم سمت و سو میتونیم حرکت بکنیم. و از این جهت من واقعا میپسندم این کتاب رو. ما یه زمانی یه سری کتابا رو ترجمه میکنیم خاص جامعه اقتصاد خونده، ما خودمون زبان خاصی داریم، مفاهیم خاصی رو بلدیم، با هم میتونیم گفتمون کتاب ترجمه میکنیم برای همدیگه، خیلی هم خوب، اشکال نداره. ترجمه هم نکنیم هم اشکال نداره، چون انگلیسیشو کم و بیش میتونیم بخونیم، بالاخره جلو بریم. ولی یه سری کتابا نه، این کتاب باید دیده بشن، باید خونده بشن، باید ترویج بشن، چون رو افکار عمومی قانونگذار ما تو مجلس تاثیر داره، تو ذهنیت نماینده مجلس، تو ذهنیت وزیر، تو ذهنیت تمام ارکان سیاسی ما، روشنفکرای ما، نویسنده‌های ما، سلبریتی ما میتونه تاثیر بذاره. این کتاب از اون دست کتاب هست. برای همین من طعنه زدم که دانشگاه چاپ کرده، دانشگاه خوارزمی. معمولا دانشگاه‌ها انتشاراتشون فعال نیستن تو ترویج کتاب، تو فروش کتاب و توزیع کتاب و این باعث میشه کتاب حیف میشه. بعد حالا چی کار کرد؟ خواهش کرد که این کتاب ارزشمندیه، با یه پخش خوب حتما قرارداد ببندید، خب، و این کتاب رو نشون بدید و ما هم که حالا بر سهم خودمون دستمون به قلم هستش، تو فضای مجلس صحبت میکنیم، مینویسیم، اینها باید این کتاب رو نشون بدیم که جامعه ببینه که چقدر نظام‌های مختلفی داره کار میکنه و موفق هم هست و ما انتخابمون بین آمریکا شدن یا نشدن محدود نیست. از این جهت من واقعا این کتاب رو میپسندم. حالا نکات دیگه هم به ذهنم میرسید که ازش صرف نظر میکنم. یه اجمال فقط کوچیک بگم و منتفیش بکنم. ما
اگر روزنامه 40 سال پیش رو شما نگاه میکردید، میدونید کسی جرئت نمیکرد بگه سرمایه‌داری، ما میخوایم سرمایه‌داری بشیم، چون میگفتن سرمایه‌داری میخوایم مثل آمریکا بشی، نابرابری، فحشا، چی و برای من آقای هاشمی که رئیس جمهور شد جرئت نکرد کلمه سرمایه‌داری استفاده کنه، یا سرمایه‌دارم که همیشه پسوند داشت، زال و صفت. یعنی تو دهه 60 روزنامه‌ها یا کلمه سرمایه‌دار نمیگفتن یا سرمایه‌داری زال و صفت میگفتن. بنابراین مجبور شد کلمه سازندگی رو استفاده بکنه. کلمه توسعه اون وقت خیلی توهین‌آمیز بود. شما میخواید توسعه پیدا کنید، چی میخواید مثل آمریکا بشی، نابرابری تو اون حد فلان، یک کسی اینقدر پول داره یک کسی اینقدر فقیره، گفتن نه ما نمیخوایم اونجوری بشیم. برای همین مجبور بودن کلمه سازنده، ما میخوایم کشورمون رو بسازیم. و حالا طنز ماجرا این هستش که اقتصاد آمریکا نقاط مثبتی داره و نقاط منفی داره و ما هر روز به روز چشممون بازتر میشه به نقاط مثبتش و منفیش. و از بد حادثه ما اتفاقا گرفتار بدیایی شدیم که اقتصاد آمریکا گرفتارش شد. ما گفتیم نظام اقتصاد بازار نمیخوایم. چرا؟ چون به نابرابری میرسه. تصور این بود دیگه. و ما اتفاقا سیاستایی رو اجرا کردیم که الان یکی از کشورهای با نابرابری بالا شدیم. ما میگفتیم که نمیخوایم چون اونجا سرمایه‌داری رفاقتی هست، فساد سیاست در اقتصاد هست و اتفاقا ما یه اقتصاد سرمایه‌داری با رگولیشن نامناسب شدیم که توش بانک آینده زد بیرون. بانک آینده با مثلا نزدیک 500 همت زیان. 500 همت زیان رو ما دادیم به کی؟ بانک ملی. بانک ملی یعنی کی؟ یعنی ما دیگه. بانک خصوصی که نیست، مال هممونه. یعنی از جیب هر کدومون مثلا 6-7 میلیون تومان برداشته شد. این زیان رو ما برداشتیم. به نفع کی شد؟ از جیب برداشتن برای کی؟ اونایی که وام گرفته بود از بانک آینده و اینها منتفع شدن. بنابراین یکی از ضعف‌های آمریکا رگولیشن ضعیفش بود تو بازار سرمایه و اینها و دقیقاً ما همون رو مبتلا شدیم. از چیزی که میترسیدیم سرمون اومد متاسفانه. خب الان ما از این به بعد باید چشمون رو باز بکنیم. چشمون رو باز بکنیم. تحلیل درست داشته باشیم که چرا چیزی که نمیخواستیم رو دچار شدیم و از این به بعد اون راه رو نریم. نکته دوم، چرا بقیه کشورها همون مسائل آمریکا رو مبتلا نشدن؟ اونا چی کار کردن؟ چرا بوروکراسی آلمان بهتر از بوروکراسی آمریکاست؟ چرا اقتصادش سیاست زده تر نیست، کمتر سیاست زده است نسبت به اقتصاد آمریکا؟ و این کتاب به نظر من خیلی کمک میکنه برای مسیری که ما در آینده باید بریم. برای همین من همه دوستان رو تشویق میکنم که این کتاب رو بخونید، جدی بگیرید، بحث بکنید و به بقیه جامعه هم معرفی بکنید. خیلی متشکرم. درود دارم بر خانوم ها و آقایان، آموزگاران گرانقدر و دانشجویان عزیز. بختیارمه که همراهتون هستم. من جناب دکتر خندان رو از سالها پیش میشناسم و تقریبا این گونه بوده که هر کتابی که می نوشتن یا ترجمه می کردن از اولین خریداران و خوانندگانش بودن و همیشه هم اینجوری بوده که کتاب ها وقتی انتخاب می شدن انقدر خوب طرح مسئله می کردن که من مثل یک دوی امدادی کتاب رو می خوندم ولی بعدش ازش جدا می شدم و راه دیگه ای رو می رفتم. تو تامین اجتماعی تقریبا کسی نیست که بخواد تامین اجتماعی بخونه و بدونه به آثار دکتر خندان مراجعه نکنه. حتما این گونه است. در مورد این کتاب هم همین جوره. وقتی شما کتاب رو میخونید، اگر اقتصاد خونده باشید و به یک مکتب خاصی تعلق خاطر داشته باشید، جایی ازش جدا میشید، میگید من این گونه نمیاندیشم. اما کتاب انقدر سوالات خوبی رو مطرح میکنه که اگر میخواید راه دیگه ای رو هم برید، باید مسئله رو بدونید که اصلا مسئله چیه. شاید این عنوان که چرا کشورها شکست میخورن برای ما خیلی آشنا باشه، ولی مهمترین مسئله‌ای که از این عنوان به دست ما میاد اینه که بحران‌ها برهان میزاد. اگه یه جا به بحران خوردیم، حالا وقتشه که بهش بیاندیشیم که چرا.
کتاب این گونه آغاز میشه که اگر شما میخواهید یک اقتصاد رو بفهمید چرا شکست میخوره و چرا پیروزه، باید زمینه اقتصادیش رو بفهمید، درکی از نهادهایی که این اقتصاد درون اون هست داشته باشید. خب من اگه بخوام همون کاری که با کارهای دیگه دکتر خندان کردم بکنم، اینه که میگم خب من اگه قرار باشه درک نهادی از اقتصاد داشته باشم و زمینه رو ببینم، چیا رو باید ببینم؟ یکیش درک نظام سیاسی حاکم بر اقتصاد، یعنی یه مردمانی برای اینکه ثروت بسازن یه نظام اقتصادی ساختن، یه نظام سیاسی دارن، بعد قبل از اون چی ساختن؟ یه نظام حقوقی ساختن که این سیاسته و اقتصاد رو اون سواره، و قبل از اون چیه؟ دوباره نظام باورها دارن، ارزش‌هایی دارن، یه هنجارهایی دارن که این نظام حقوقی سیاسی اقتصادی رو میسازه. حالا وقتی میگیم چرا شکست میخورن، دونه دونه میتونیم اینا رو بررسی کنیم. نهادگرایان این سوال رو مطرح میکنن که عملکرد اقتصادی بسیار به نهادها بستگی داره، اما نهادها به باورها بستگی داره. حالا اون باورها چی هن؟ کمتر میتونیم ببینیم تو متنها کدوم باورها ثروت سازن، کدوم باورها ثروت سوزن، کدوم باورها قدرت سازن، کدوم باورها قدرت سوزن. یعنی اگر شما این باورها را نشناسی، نمیتونی نهاد زاینده حقوقی، سیاسی، اقتصادی بسازی. خب میتونیم حالا تقسیم بندی کنیم، بگیم که یه اقتصادی سازمان تولیده، یه مردمانی یه سازمان تولید را انداختن، یه مردمانی یه سازمان چپاول، بازی جمع صفر. اینا نظام اقتصادیشون صده هاست، غارت بزرگترین نهادشه. خب اینا میتونن ثروت و توسعه رو تجربه کنن؟ میپرسیم. بعد دوباره میگیم یه مردمانی هستن وقتی خواستن ساختار سیاسی درست کنن، دیواری درست کردن برای پاسداری از تولیدات، حقها و آزادیها. ولی یه مردمانی هستن سیاستی و سازمان سیاسی میسازن که چپاول سازمان یافته است. دوباره برمیگردم عقب‌تر، میگم همچین طراحی که شما دارید میتونه ثروت بسازه؟ میگیم نه نمیتونه، پس شکست میخوره. بعد میگم نظام حقوقی که این دوتا رو میسازه چیه؟ چطور یه نظام حقوقی میتونه یه نظام اقتصاد تولیدی بسازه، یه نظام حقوقی میتونه نظام اقتصاد غارتی بسازه؟ اونی که مرزهای روشن تعریف کرده برای فرد، برای سیاستگزار. سیاستگزار چه کاری نمیتواند بکند توش خیلی واضحه. اون مردمانی که تونستن نظام حقوقی خوبی بسازن، نظام سیاسی خوبی ساختن و نظام اقتصادی خوبی ساختن. بازم برمیگردم عقب‌تر، میگم کدوم باور باعث میشه نظام حقوقی، سیاسی، اقتصادی لرزان باشه؟ چند تا باور هست که ما میتونیم از دل سده ها تاریخ اندیشه توی جوامع ببینیم. همین کاری که توی این کتاب هم میکنیم. بعضی مردمان هستن جبرگران، میگن و تقدیرگران، انسان اراده آزاد نداره. ولی بعضیا میگن انسان اراده آزاد داره. بعضیا اجبارگران، میگن اگه بازی دست من و تو باشه هرج و مرج میشه، آزادی خوب نیست، سرپرست خواهن. یه عده آزادی خواهن، یه عده سرپرست خواهن. یه عده جمعگران، یعنی چی؟ یعنی حق فرد رو به بهونه منفعت جمع نقض میکنن. یه عده این کارو نمیکنن. یعنی پس میتونن جبرگرا، اجبارگرا، جمعگرا باشن. یه عده معتقدن کی میدونه درست چیه، نادرست چیه، خرد چیه، داد چیه. اصلا سنجه‌ای نداریم. به نظر من عقل اینه، به نظر من عدل اینه، به نظر تو اینه. کی میدونه درست چیه، کی نادرست چیه؟ جامعه‌ای که باورش، نظام باورهاش توش خرد و داد تعریف نشده باشه، میتونه ثروت بسازه، میتونه رفاه بسازه. بنابراین نگاه میکنیم میبینی جوامعی که معتقدن انسان اراده آزاد داره، سرپرست نمیخواد، میتونه انتخاب کنه، خودش قدرت رو مهار میکنه، از قدرت تقاضایی نداره، اینم یه جور ثروت میسازه، اونم یه جور ثروت، نهادهاش هم همینجوری میسازه. این کتاب میتونه این سوالا رو خیلی خوب مطرح کنه. بنابراین نظام باورها، نظام حقوقی، نظام سیاسی، نظام اقتصادی رو به هم پیوند بده. 4-5 تا نکته کوچیک دیگه تو کتاب هست که برای دانشجوها میتونه قابل پیگیری باشه و حتی برای اساتید. پیگیری نفع شخصی خوبه یا بده؟ هممون داریم در مورد این حرف میزنیم. پیگیری نفع شخصی وقتی حق خوبه، وقتی چپاول بده. پس بازم نظام حقوقی مهمه. خود پیگیری نفع شخصی بد نیست. اگه کانالیزه شده باشه در یک نظام حقوقی خوبه. پس میتونه پیگیری نفع شخصی به خیر جمعی بیانجامه اگر حقوق بهش حاکم باشه. سوال بعدی،
کنش جمعی خوبه. کدوم کنش جمعی؟ بزرگترین کنش جمعی تعریف مرزهای حقوقی عام برای تمامی انسان هاست. تبعیض توش نباشه. این خیلی کنش جمعی بزرگیه. ما بتونیم قاعده عام بسازیم. و بعدیش تراژدی مشاهات خوبه یا بده؟ تراژدی مشاهات خیلی بده، چون اگر چیزی مرزهای حقوقیش تعریف نشده باشه و دولتی باشه یا مشاع باشه، باید ازش قاپید و چاپید، چون مرز حقوقی نداره. استراتژی غالب توش خیانته. چطور میشه از این موقعیت خارج شد؟ مرز حقوقی روشن. کلی مطالعه در موردش داریم. و بعد آخرین مطلب در مورد معیارهای ارزیابی نظامهای اقتصادیه. نظام اقتصادی سوئد خوبه، امریکا خوبه، آلمان خوبه، ایران خوبه، ژاپن خوبه. مترت چیه؟ مترت رفاه فقط. خب اگه یه چوپانی بیاد به همه رفاه بده خوبه؟ یا مترت آزادی، یا حقه، یا عدالته؟ پس میتونه متر خیلی مهم باشه. از چه جهت میگی یک نظامی بهتر از یک نظام دیگه است؟ قواعد بازیش برابره یا نتایج بازیش؟ به نظرتون کدوم بهتره؟ قاعده بازی برابر باشه یا نتیجه بازی؟ خب من میتونم توی قاعده بازی 3-2 رو ببرم، حتما باید به زور برگردم 2-2 کنم. بنابراین کتاب میتونه این امکان رو به شما بده مهمترین پرسش های نظام های اقتصادی رو ببینید چیه و مثل یک دوی امدادی بگیرید و برید توش با اون چیزی که باور دارید برسید. از این جهت کتاب خیلی خوندنیه. من تبریک میگم به جناب دکتر خندان و دانشگاه خوارزمی و امیدوارم که روزهای پر رونق رو در چشم انداز ببینید. یه نکته‌ای رو عرض کنم. خیلی ممنون از نقطه نظر دوستان. نکته‌ای که آقای دکتر صادق هم به درستی اشاره کردن، توی کتاب در مورد نظام اقتصادی کشورها صحبت شده. یعنی کشورها به 3 گروه تقسیم بندی شدن، کشورهای جهان اولی، جهان دومی و جهان سومی. ولی متر و معیاری برای ارزیابی نظام‌های اقتصادی در نظر گرفته نشده. یعنی یکی از مواردی که میتونه حالا بشه شاید بهش اضافه کرد، یعنی عنوان بشه ترجمه و اضافات که توی معمولاً ترجمه ها مرسوم هست، همینه که در حقیقت ما بتونیم اون ارزیابی از نظام‌های اقتصادی داشته باشیم. و بعد اینکه توی فصل 15 کتاب در مورد گلوبالیزیشن، در مورد جهانی شدن صحبت شده، ولی در مورد انواع جهانی شدن خیلی نپرداخته. ما بر اساس در حقیقت متر و معیاری که از جهانی شدن یا گلوبالیزیشن داریم 3 دسته رو میتونیم اینجا بیان کنیم: گلوبالیزیشن اقتصادی، اجتماعی و پالیتیکال یا سیاسی، که به نظر من میشه این بحثا رو به قول معروف اینجا دید. و نکته‌ای که آقای دکتر سرزعیم هم اشاره کردن توی پیشگفتار نویسنده آقای دکتر اشاره شده که این کتاب میتونه مورد استفاده دانشجویان علوم سیاسی، حتی دانشجویان علوم اجتماعی، سوشولوژی قرار بگیره و فقط مختص دانشجویان در حقیقت اقتصاد نیست. و به نظر من توی بحث تبلیغ کتاب میتونه مؤثر باشه. و نکته پایانی این که خود نویسنده اشاره کرده که این کتاب برای لول آندرگرجویت مناسبه، یعنی برای دوره کارشناسی خیلی مهمه. حالا شاید بشه نسخه های دیگه‌ای رو با یه زبان بهتر، با یه زبان شاید نباشه ها، یعنی منبع اصلی، سورس اصلی نباشه، ولی بشه تالیف کرد نسخه ادوانسدش رو برای دانشجویان گریجویت. خیلی ممنون. من 3 تا جمله میخوام بگم. اولا تلاش آقای دکتر خندان قابل تقدیره و صداقت ایشون ستودنیه. من یه تجربه دارم، یک کتاب اقتصادی ترجمه شده بود، بعد توی کل دانشگاه به عنوان تألیف معرفی شده بود. حدوداً 23 سال قبل من به نویسنده اعتراض کردم، گفتم این کتاب ترجمه کتاب رشد و توسعه پروفسور امیل جینگانه، شما اینو برگردون کردی کلمه به کلمه و ننوشتی ترجمه و این عنوان تألیف مشهور شده.
گفت خب منم ننوشتم تالیف. اینی که صداقت به خرج داده آقای دکتر خندان و نوشته به حساب ترجمه قابل ستودن است. به افتخار ایشون یک کفی بزنید. توی درجه بندی سطح به حساب توسعه که آقای دکتر افشاری هم اون موقع، ببخشید حواسم نبود که افشاری است، اشاره کردن، آقای دکتر این کتاب درسته اما شرایط واقعا تغییر کرده. الان نهادهای اقتصادی شرقی کلن به حساب عرض کنم که دارن، یعنی خلاصه جنگ طلبی میکنن، جنگ اقتصادی بریکس و نمیدونم سارک و شانگهای و همه اینها. اون نکته‌ای که آقای دکتر افشاری اشاره کردن، من نظر خودم اینه که یه نقدی یا نگاه مترجم در عصر به حساب حاضر به یه شکلی که آقای دکتر افشاری هم اشاره کردن، حالا یا تحت عنوان اضافات یا هر چی به شرایط جدید، این به نظر من خود اون کیفیت به حساب کار یا نگاه به روز به حساب اقتصادی حضرت عالی رو و کلاس کارتون میبره بالا که صرفاً به عنوان یه مترجم نگاه نمیشید و به عنوان یه مترجم وارد و تخصصی اقتصادی دارید اظهار نظر میکنید. مورد سوم، آفرین بر جرأت شما با توجه به این عصر مجازی و هوش مصنوعی و اون بحث موبایل بازی که حساب استاد مطرح کردن که کسی سراغ کتاب کمتر میره. البته کتاب دوست مهربان و بیازاره و اگر یه نسخه هم به ما هدیه بفرمایید قطعا یه نگاه میکنیم تو بعضی از اون نقاطی که اشاره شد ترجمه، مثلا مثل اینترست یا علاقه است یا در واقع منافع یا بهره اقتصادیه مثلا. حالا مثلا علاوه بر اون دوتا مفهومی که اشاره شد مثلا یه مفهوم بهره‌ای هم داره، خیلی چیزای دیگه. حالا عرض من اینه که نگاهی اگر یه نسخه به ما بدید ما قطعا نقطه نظراتمون رو اصلا با زبان خوش و مفت و مجانی در اختیار شما قرار میدیم. اما آقای دکتر، هوش مصنوعی الان یه جوریه که دانشگاه کاشان دوره دانش افزایی اساتید سطح 5 و 4 تدریس میکردم، یه استاد فنی که استاد تمام بود، هرچی که من صحبت میکردم باز اون توی هوش مصنوعی و اینترنت داشت سرچ میکرد که من درست میگم یا نمیگم. یعنی در واقع زنده داشت چک میکرد که ببینه این تقسیم بندی کلان اقتصادی بالفرض مثلا تشریحی، تحلیلی، نمیدونم تدبیری، اینا درست اصلا هست، جای گیر میاد یا نه. بعدش روز دوم اومد گفت 80% حرفایی که میزنی درسته. گفتم از کجا فهمیدی؟ گفت من لحظه چک میکنم. حالا آقای دکتر جرأت میخواد تو این عصر واقعا مثلا شما دست به یک همچین اقدام بزرگ و ارزشمندانه ای رو زدید، بازم به افتخار حضرت عالی. خیلی متشکرم. من مجدد از همه عزیزان، آقای دکتر سرزمی، آقای دکتر خیرخواهان، دوست عزیزم آقای دکتر صادق و آقای دکتر افشاری عزیز، اساتید بزرگوار هم اگر نقطه نظری دارید، ما همچنین دانشجویان عزیز انتهای جلسه هست، حتما صحبت شما رو داشته باشیم. البته وقت زیاد داریم، حتما بفرمایید. میکروفون رو فکر می‌کنم امتحان کنیم ببینیم صداتون. احساساً هم شناخته شده هستن و اول از همه تشکر میکنیم از این جهت. یه موضوعی که وجود داره اینه که میخواستم در رابطه با شکاف بخش نظری و این کتاب هایی که توی حوزه اقتصادی نوشته میشه با فضای سیاست این شکافه رو آقای دکتر چطور میبینید؟ چطور تأثیر گذاشته؟
هایی که گذاشته میشه، انتقاداتی که وجود داره، اینا چقدر منطقیه، چقدر تأثیر میذاره توی فضای سیاست گذاری؟ این شکاف خیلی زیاد شده و اصلا شاید منطقی به نظر نرسه خیلی جاها واقعا کار کردن توی این حوزه. می‌خواستم ببینم که کلا این رو چطور می‌بینید و آینده‌شو به نظرتون چطوری هست؟ متشکرم. حالا من چون یه مقطعی هم توی فضای سیاست گذاری بودم به شما عرض بکنم. نکن فضای سیاست گذاری یه فضای بسیار پرتنش، ذی‌نفع‌های زیاد، هر ذی‌نفعی هم شواهدی به نفع خودش جور میکنه. برای شما وقتی میری توی یک جلسه یه موضوع که میاد، مثلا تو کمیسیون اقتصادی دولت 7-8 تا وزارتخونه معاوناش میشینن، از اتاق بازرگانی میاد، از اون صنف میاد و 3 تا گزینه میاد رو میز و هر کس هم شواهدی به نفع دیدگاه خودش میده. اینجا شما چراغ راهنما احتیاج دارید که گیج نشید، گم نشید، دچار تصمیمات ناسازگار با هم نشید. این چراغ راهنما از کجا میاد؟ وقتی که درستون رو خیلی خوب خونده باشید. خب اگر پایه نظری شما شل باشه، حتما اونجا گیج میشید، حتما فریب استدلالای خیلی جذاب رو میخورید. من خاطرم نمیره، ما استاد اولین درسی که خوندیم اقتصاد خرد آقای دکتر صالحی بود که تشریف بردن مصر رو، بعدم الان آمریکا هستن، بازنشسته شدن. ایشون به ما میگفتش شما پی خیلی محکمی باید بریزید که روش بتونید ساختمان تفکر اقتصادیتون رو بنا بکنید. برای بی نهایت به ما سخت میگرفت. یه دقیقه دیر می اومدیم غیبت میزد. نصف نمره برای جواب دادن تو سوالا بود سر کلاس و سر کلاس هم یه خورده بالا پایین میرفتیم، بد و بیرا میگفت بهمون. ما چرا چرت و پرت میگیم؟ همینجوری میگفت. شما باید دقیق صحبت کنید، شما باید درست صحبت کنید، مبتنی بر اصول صحبت بکنید. چرا؟ چون شما باید درستو خیلی خوب خونده باشی. خب اصلا شما شل نشید تو فضای اجرا، تو فضای تصمیم گیری عوامل غیر اقتصادی زیادی است. خب چراغ راهنما رو نباید از اگه درستو خوب نخونده باشی یقین داشته باش، یقین داشته باش. مثل انبوه اقتصاددانایی میشی که سهم داشتن تو این وضعیت خراب کشور. ما کم نداشتیم اقتصاد خونده، نمیگیم فقط اقتصاد خونده و وضع ما رو اینجوری که نه، سیاسیون به مراتب بیشتر مقصرن، ولی ما اقتصاد خونده هایی داشتیم که طرح تثبیت قیمت ها رو دادن و امروز ما به کسری برق و خاموشی رسیدیم. اقتصاددانایی بودن از این وضعیت آب دفاع کردن و ما امروز به کمبود آب رسیدیم. اگه درستو درست نخونی حتما بعداً اشتباه میکنی. بنابراین به هیچ عنوان من شما رو هل نمیدم به این سمتی که فعلا وارد سیاست گذار بشید. شما تا لیسانس، فوق لیسانس باید خیلی خوب درس بخونید، فقط درس بخونید. شما در علم اقتصاد من بارها گفتم یه اسب بسیار سرکشه. علم مدیریت مثل الاغ میمونه، راحت میشه سوار شد. علم اقتصاد یه اسب بسیار سرکشه. خب این که شما بتونین اسب رو مهار بکنی، بعد اون وقت اگر تونستی اون وقت میبینی با سرعت میزنی میره جلو، بسیار سواری خوبی میگیری. چجوری میشه مهارش کرد؟ خیلی باید بخونی، خیلی باید بخونی. خب من میدونم، بالاخره من تو این دانشگاه درس میدادم، خیلی از دانشجو به جزوه اکتفا میکنم. با جزوه خوندن اقتصاددان نمیشید. این علم سختیه، علم چغریه، خیلی بدنه، خیلی سخت مشریفه شد. باید خوب بفهم. اصطلاح رو همه بلدن، مارجینال یوتیلیتی، نمیدونم فلان، مارجینال کاست، اسم ردیف کردن، همه کارشناسا بلدن، ولی فهم اقتصادی داشتن بسیار کمه. آدمایی که فهم درست اقتصاد داشته باشن. برای درستون جدی بگیرید، جدی بخونید و بعد خواهید دید که همین درس بعداً تو سیاست گذاری کمک میکنه. بعداً تو پابلیک پالیسی میرسه کورسای هست اقتصاد سیاسی میتونید بخونید، چیزی که کمکتون میکنه تو اون فضاها که غبارآلوده کمتر گیج بشید و روشن. ولی
مهم و اون چیز اصولی این هستش که این علم سخت اقتصاد رو خیلی خیلی جدی بگیرید. مدیریتی بهشون بر نخورید. بله، حالا من کوتاه پاسخی بدم. یه جمله کینز میگه که اقتصاددانی که میخواد تو حوزه سیاستگذاری و اجرا وارد بشه هم باید ریاضی بلد باشه، منطق، نمیدونم فلسفه، تاریخ، خود همون محیط سیاسی، همه اینها رو که بعد بتونه اون فرمول ها و مدل ها و درس هایی که البته خونده به زبون عوام مجاب کننده و پیگیر همون اصول فرصت های برابر، کارایی، رشد، اینایی که هدف حالا علم اقتصاد افزایش ثروت هست و تابع همین منافع خاص نشه. الان اشاره هم شد، شاید واقعا مهمترین سرمایه یک کشور ایده های درست باشه، ایده ها که بعد این به باور تبدیل بشه که اگر این وسط قوقا سالاران خواستن شما رو مشوش کنن به یک سو ببرن، کل جامعه ایستادگی کنه، اجازه رفتارهایی مثلا مثل اومدن احمدی نژاد نده. کار سختی هم هست. حتی همون کشورهایی که خیلی هم ثروتمندن باز هم میبینی توی دوره‌ای یه دفعه مثل ترامپ چیزایی میاد. این مراقبت از این اصول شاید وظیفه همگانی هست، یک کالای عمومی هست که نقش اقتصاددونا، نقش رسانه ها، حالا اینجا هم رسانه هم وجود داره، پخش کردن اینها میتونه یه جامعه به تدریج بالغتر رو ایجاد بکنه. در نتیجه به نظرم باورها بسیار مهمتر است که این منافع خاصی که حالا شما رو به این سمت میتونه ببره، اونجا اگه تو جامعه شکل بگیره یه مقداری بیمه میشیم در برابر اتفاقات و بحران ها. دیگرگون کنن. شما یه باغ داری، یه نفر استخدام میکنی، بهش یه اسلحه میدی که از باغت محافظت کنه. با اسلحه رو سمت تو میگیره و تو رو از باغ میندازه بیرون. مسئله اونه یا مسئله تو؟ تو خوب مهارش نکردی یا میخوای به اون بگی که آی فلان فلان شده چرا این کارو کردی؟ فرق نمیکنه. کسی که اقتصاد خونده باشه، سیاستگزار باشه، هر کی میخواد باشه، دانایی شرط خیرخواهی نیست. اگه داناست لزوما خیرخواه نیست. و اصلا ما یاد میگیریم تو اقتصاد دولت‌ها خیرخواه و دانا نیستن. این فرض رو اگه بپذیرم یه جوری دیگه باهاش برخورد میکنم. یه کانالی میذارم، یه دسترسی ریدانلی میذارم، فقط میتونه بعضی کارا رو بکنه، اون کارهایی که من بهش گفتم. اگه دسترسیش ریدن رایته، خب تو رو میذاری کنار. پس لزوما این که من تمرین‌های خوبی رو تو اقتصاد حل کرده باشم به این معنا نیست که اسلحه رو سمت تو نمیگیرم. درسته؟ یکی دیگه از دوستانم فکر کنم سوال داشتم. من سوالم درباره نظام‌های اقتصادیه، چون که حالا ما با دانشجوها فکر کنم یه هفته پیش داشتیم بحث می‌کردیم که حالا کدوم نظام اقتصادی بهتره و با کدوم معیار. این سوال برای ما پیش اومد که آیا همه نظام‌های اقتصادی تو ایران قابل اجراست؟ یعنی اینکه مثلا ما به توافق برسیم که نظام اقتصادی مثلا مدل کشور فلان، مدل آمریکا، مدل اتریش، مدل سوئیس مثلا بهتر، اما چجوری باید ببینیم که این نظام های با شرط جغرافیایی یا فرهنگی ما اصلا میشه اجرا کرد؟ و من سوالم بیشتر در همین مورد. خیلی ممنون. مخاطب سوال فقط بله سوال سختیه واقعیت. ببینید همونطور که گفتم من واقعیت به مهندسی این نظام ها اعتقادی ندارم که مثلا ما ببینیم کدوم نظام موفق تره و برفرض بتونیم یه نهادی رو که دلیل اون موفقیت بوده رو هم شناسایی کنیم، بعد بیاریمش اینجا پیادهش کنیم و بگیم حالا ما میخوایم تو اقتصاد ایران ما مثلا همچین نهادی رو راه بندازیم و به همچین راهی رو بریم. همچین چیزی معتقد نیستم.
اون چیزی که موفقیت رو میسازه نهادهاست و اون چیزی که نهادها رو میسازه تحولات اندیشه داخل کشور ماست. ما باید ببینیم علایق مردم، اندیشه مردم به چه سمت. میتونیم ببینی که طبیعتاً چه نهادهایی ساخته میشه و بعد طبیعتاً چه اقتصادی از اون بیرون میاد. بنابراین فکر میکنم سوالتون حالا جواب داده باشم. نه، خیلی از نظام‌های اقتصادی در داخل ایران قابل پیاده سازی نیست. باید ببینید که چه نظامی میشه تو داخل ایران پیاده سازی کرد. باید ببینید چه اندیشه‌ای، حالا اندیشه مردم، اندیشه عموم در مورد این حالا اقتصاد، سیاست، اجتماع به چه صورت هست. خب سایر اساتید اگر صحبتی هست در خدمتتون هستیم. فقط عذر میخوام. جان. حالا دوستان هستن توی سرشناسه کتاب، حالا دوستان میتونن بیشتر کمک کنند، عنوان نویسنده بری استوارت کلارک اید شده، ولی روی جلد باری کلارکه. ببینم فکر کنم بری درست تره. بری استوارت کلارک. حالا اینم یه موردی بود که اینم باعث میشه که کتاب شما حالا اون که به نوعی تلفظ هست، بعضی جاها ا میخونن، بعضی جاها بیشتر آ. درست. من مجدد واقعا تشکر میکنم. من یه روزی فکر کنم دیروز بود یا پیروزی که دوستان گفت جلسه نقد کتاب هست چالش برانگیز میشه. گفتم فکر نکنم چالش برانگیز باشه. ترجمه اونقدر جای مثلا مثل تألیف نیست که اونقدر نقد بشه، ولی حالا دوستان، من واقعیتش خودم حالا دانشجویان منو میشناسن، آدم سختگیری هستم. نسبت به خودم خیلی بیشتر سختگیرم. همون چیزی که آقای دکتر گفتن که خدازاری هست، من نسبت به خودم تو این ترجمه خیلی بیشتر سختگیری داشتم. واقعیتش خیلی وقت گذاشتم، تمام نکات ریز رو سعی کردم که رعایت کنم. به نظر خودم حالا به نسبت خیلی ترجمه‌های دیگه واقعا متن روونی داره، ولی حتما اشکالاتی داخلش هست. به ویژه اگه استاد ترجمه های دکتر خیرخواهان این کتاب رو تبرک کنن، حتما قاعدتا نکات خیلی ارزشمندی رو فرمودن که من حتما از ایشون خیلی استفاده کردم. اون نکاتشون رو میگیرم ان شاءالله برای چاپ های بعدی اگه فرصتی بشه حتما استفاده خواهد شد. یه نکته هم در مورد کتاب بگم. آقای دکتر افشاری گفتن که معیار چی بوده. فصل دوم کتاب آقای دکتر اصلا به همین معیاره میاد میپردازه که ما بخوایم نظام‌های اقتصادی رو قضاوت کنیم که کدوم بهتره یا نیست، معیارمون چیه، مترمون چیه، و اونجا 8 تا معیار مطرح میکنه. یک جانبه نگاه نکرده، فقط رفاه رو بررسی نکرده. میاد رفاه رو بررسی میکنه، آزادی رو بررسی میکنه، عدالت رو بررسی میکنه، صلح آمیز بودن اون دموکراسی رو بررسی میکنه، صلح آمیز بودن اون نظام سیاسی رو بررسی میکنه و خیلی موارد دیگه. بنابراین نگاه جامعی داره کتاب. حالا یه نکته آخر رو هم من خدمتتون عرض کنم. به نظرم به سقف جلسه رسیدیم و اونم اینه که همونطور که آقای دکتر سرزعیم گفتم، واقعیت اینه که ما برای اینکه توی این دنیای سیاست گذاری و به کار بردن علممون گم نشیم، لازمه که تئوری و نظریه رو کامل بدونیم که گم نشیم. علاوه بر تئوری و نظریه، من به نظرم یه چراغ راهنمای دیگه هم باید داشته باشیم. یه جمله‌ای هست از یکی از دوستانم، حالا شاید راضی نباشه من اسمشو بیارم، اونم اینه که ستاره قطبی تو اقتصاد چیه؟ میگم مثلا دیدید دیگه کسانی که توی جنگل سیاهی توی شب هستن راه خودشون رو چطور پیدا میکنن؟ با ستاره قطبی نگاه میکنن، با آسمون ستاره قطبی رو پیدا میکنن که گم نشن توی جنگل. ستاره قطبی ما اقتصاددونها به نظرم آزادیه. ما توی سیاست گذاری اقتصادی باید نگاه کنیم هر جایی که حالا اون بیس تئوری و نظریش باید قوی باشه، ولی طبیعتا توی سیاست گذاری نگاه های ایدئولوژیک مطرح میشه. من به نظرم برای اینکه گم نشیم اون نگاه یعنی دیدگاه آزادی رو باید حتما برای خودمون حفظ کنیم، به عنوان یه چراغ راهنما داشته باشیم. متشکرم از همه دوستان، مجدد تشکر میکنم، واقعا استفاده کردم، باعث افتخار من بود. جناب آقای دکتر سرزعیم، جناب آقای دکتر خیرخواهان و آقای دکتر صادق تشریف آوردن. متشکرم از همشون و همچنین مجدد تشکر میکنم از همه شما دانشجویان عزیز که زحمت کشیدید تشریف آوردید، اساتید بزرگوارم.
که حالا وقت گذاشتن و تشریف آوردن. باز تشکر میکنم. متشکرم. من حالا یادم رفت، من حالا ناقابل هست ولی یک جلد کتاب تقدیم همه عزیزان میکنم. چشم می‌نویسم. حتما. پیشا نداشته شما من بده پس شما برای اون برای شما نه کلی سلام. حتما